ابان ابن تغلب میگوید که من در خدمت مولای عالم امام جعفر صادق علیه السلام بودم در نزدیک مکه، یک جای به نام مزدلفه که در اونجا اعمال حج به جا آورده میشد. اونجا نماز مغرب ایشان خواندن. نه نگفتن نماز مغرب، بله من پشت سر ایشان نماز خواندم، حالا هر نمازی بودم. فلما انصرف التفت الی، وقتی که نماز تمام شد رو به من کردن، فرمودن یا ابان الصلوات الخمس المفروضات، بله فرمودن که ای ابان، این 5 نماز را که خدا واجب گردانیده، نماز صبح، نماز ظهر، عصر، مغرب، عشاء، نماز صبح، نماز چاش، نماز پیشین، نماز شام، نماز خفتن، اینا را که خدا واجب گردانید. من اقام حدودهن، هر کسی که اینا را درست بخونه، اقام حدودهن، اینا را درست بخونه. این نماز مثلا تکبیرت الاحرام داره، قبلش هم که اذان داره، اقامه داره، تکبیرت الاحرام داره، سوره حمد بخونه، یک سوره بخونه، رکوعش درست باشه، بعد از رکوع بلند شد سمع الله لمن حمید الله اکبر، بعد سجدتین و اینا، خلاصه نمازش را درست بخونه. و حافظ علی مواقیتهن، و نمازش را قضا نکند. نماز این درست میخونه اما نماز در وقتش نمیخونه، نماز قضا شده، آفتاب بلند نامه میخونه، نماز صبح بخونه. خب بله در وقتش بخواند و هرچی آدم در اول وقت بخواند اون بهتره. اما اینقدر شما اول وقت نخوانید که از وقت نماز زودتر بخوانید. بعضی کسا مثلا در اپ نگاه میکنن، اپ گفته که ساعت مثلا 4:30 صبح اذانه، اون نرم افزار. خب اینا 4:30 که شد نماز میخواند. خب شما اینطوری به این اپ ها زیاد اعتماد نکنید، یک 10 دقیقه 15 دقیقه صبر کنید، چون احتمال داره که اینا اشتباه بکنند که آدم 100% اون نماز داخل وقت باشه. خب آدم اول وقت نماز بخونه اما یقین پیدا بکنه که وقت داخل شده، و اگر بعداً معلوم شد که شما خارج قبل از وقت خواندید، دیگر نماز اصلا باطله. خب پس فرمود که هر کسی که این نمازهایش را درست بخواند، نمازش را قضا نکند، خب بله، و سعی کند که اینا را در وقت فضیلت بخواند، لقی الله یوم القیامت و له عنده احد یدخله به الجنه. این شخص که از دنیا رفت روز قیامت محشور می شود. در روز قیامت نزد این شخص یک ضمانت در دستش که خداوند متعال وعده کرده که تو داخل بهشت میده، چون نماز خوان بوده. کسی که نمازش را درست بخواند، قضا نشود نمازش، روز قیامت او از جانب خدا گارانتی دارد، ضمانت دارد، وعده دارد. خداوند متعال به او وعدش اونجا موجوده که این شخص بهشت میره. و من لم يقم حدودهن ولم يحافظ على مواقيتهن لقي الله ولا عهد له ان شاء عذبه و ان شاء غفر له. و هر کسی که نماز را درست نخواند، نمازش درست نیست، مثلا رکوعش اشکال دارد، سجدهش اشکال دارد، بله، یا وضوعش درست نبوده، بله، لباسش مثلا بعضی وقتا لباسش احتیاط نمیکرد، لباسش اجلکم الله ادرار داشت، درست استنجا نمیگرفت، درسته، نمازش درست نبوده. یا مثلا نماز رو در وقتش نمیخواند، نمازش قضا میکرد. خب این روز قیامت که میاد دیگر وعده ندارد که این وارد بهشت بشه، 100% وعده 100% نداره. اون وقت دست خداوند متعال، اگر خدا خواست این رو ببخشد وارد بهشت کنه، و اگر هم خدا خواست که نه این نمازش رو درست ببرید جهنم، خب اون وقت جهنم میبرندش. ابان ابن تغلب میگوید که با حضرت امام جعفر صادق علیه السلام در مزدلفه بودیم، نماز مغرب را خواندیم. وقتی که از نماز مغرب فارغ شدیم، ایشان نماز اقامه خواندن و نماز عشاء را خواندن و در بین مغرب و عشاء نوافل را نخواندن. سال بعد من با ایشان بودم، میگوید سال بعد که رسیدیم در همون جا ایشان اول نماز مغرب را خواندن، بعد نوافل را خواندن و بعدم نماز عشاء را خواندن. حالا نوافل مغرب را یک وقت شما نخواندید گناه نکردید، این مستحبه. بعد از این که نمازها را خواندن به من گفتن یا ابان هذه الصلوات الخمس المفروضات من اقامهن و حافظ على مواقیتهن لقی الله یوم القیامه و له عنده عهد یدخله به الجنه. خب همون حدیث قبلی. بعد فرمودن که ای ابان ابن تغلب، این 5 نماز از جانب خدا واجبه، هر کسی که اینها را درست بخواند، در وقتش بخواند، روز قیامت که میاد از جانب خدا گارانتی دارد، وعده دارد، از جانب خدا یک عهدی دارد، پیمانی دارد که این شخص جنتیه، دیگر بهشتیه 100%. کسی که نمازش اشکال داشته، دیگر او نه،
نمازش درست نمیخوانده یا در وقتش نمیخوانده، دیگر او وعده ندارد. اگر خدا بخواد او را عذاب بکند عذاب میشود و اگر خدا خواست ببخشدش میبخشد. یونس ابن عمار میگوید که من خدمت مولای عالم امام جعفر صادق علیه السلام بودم. یک کسی به ایشان گفت که آدم که در نماز می ایستد اول مثلا نیت آدم پاکه، الله اکبر، نیت. در وسط نماز یک وقتی آدم مغرور می شود، یک فکرایی می آید که من چه آدم خوبی هستم، خوب نماز می خوانم، ماشاءالله مؤمنم. بله این چنین الرجل يكون في صلاته خاليا فيدخله العجب. بله آدم در اول نماز فارغه از این افکار شیطانی، اما در وسط نماز دیدی که یک بار یک فکری آمد، یا فکر خودپسندی که بله من نماز میخوانم، این چیه؟ این مثل من این چینی نماز میخوانه، این چینی یک افکار این چینی در ذهن آدم بیاید. فرمود که مهم اینه، فرمود که اینا افکار شیطانی را به خود را ندید. اذا كان اول صلاته بنیة يريد بها ربه فلا يضره ما دخله بعد ذلك. فرمود اول نماز که شما ایستادید اون زمان شما به یاد خدا بودی و فکر پروردگار عالم بودی که من 2 رکعت نماز میخوانم که خدا مرا قبول کند، خدا مرا ببخشد، خدا به من اجر بدهد. این اگر نیتت همین بود اول نماز، بعدا اگر یک فکرای پیدا شد اینا هیچ اصلا تشویش نکنید، شما ضرری نداره فکرای بعدی. فلیمضی فی، نمازت را بخوان، نمازت را تمام بکن، ولیخسع الشیطان، و به شیطان لعنت بکن. هر وقتی که یک فکر شیطانی در ذهنت آمد، ولا حول ولا قوة الا بالله، لعنت بر شیطان. خب عزیزان، ابو بصیر میگوید که سید عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند کل سهو فی الصلاة يطرح منها غیر ان الله تعالی یتم بالنوافل. فرمودن مولای ما امام پنجم حضرت امام باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودن شما هر وقتی که در نماز یک حضور قلب شما از بین می رود، یک طرف دیگر توجه میکنی، یک کاری میکنی که از فضیلت نماز کم بشود در نماز، خب این چی میشود؟ از ثواب نماز کم میکنه دیگر. اما اگر شما نافله بخوانید، نمازهای ثوابی بخوانید، دیگر خداوند متعال بعد اون نماز شما را با برکت اون نماز ثوابی، اون نماز واجب شما را بعد کامل میکند. توجه شدید؟ کامل میکند. بله پس این مهمه که آدم نمازهای ثوابی را هم تا حد توان بخواند، بالخصوص نماز فجر. در بین نمازها فرمودن که نافله فجر از همه مهمتره. نافله فجر در بین نوافل 2 رکعت قبل از نماز صبح میخوانی نافله فجر، نماز ثوابی یعنی نماز مستحبی، نماز سنت، نافله فجر 2 رکعت قبل از نماز صبح 2 رکعت میخوانی. خب بعد از اون نماز نافله ظهر، بعد نافله عصر و بعد شب نافله مغرب. این چنینه در کتاب من لا يحضر الفقيه، این چنین آمده. بله ان اول ما يحاسب به العبد الصلاه. اولین چیزی که حساب گرفته می شود نمازه. نماز میخواندی یا نمیخواندی؟ نماز میخواندی یا نمیخواندی؟ فان قبلت قبل ما سواها. اگر نمازت مقبول بود، گفتن نمازش باقی اعمالش قبوله. حج بجا آوردی، روزه، تلاوت قرآن کریم، زیارت ها رفتی، همه اینا قبوله اگر نماز قبول شد. ان الصلاة اذا ارتفعت في اول وقتها رجعت الى صاحبها وهي بيضاء مشرقه تقول حفظتنی حفظك الله. بله آدم اگر نماز بخواند در اول وقت و نمازش مثلا خوب نمازش را درست خوانده، بله این نماز بلند می شود. خب یک ملکیه، اون ملک این نماز را میبرد پیش خدا، قبول میشه، برمیگرده. بعد این نماز برمیگرده زیبارو، خوشگل، با چهره زیبا، میگوید تو مرا پاس داشتی، تو مرا ضایع نکردی، تو مرا پاس داشتی، خدا تو را پاس بدارد. تو مرا گرامی داشتی، خدا تو را گرامی بدارد. این نماز دعا میکنه. و اذا ارتفعت فی غیر وقتها بغیر حدودها. اما یک کسی که آمده نمازش اصلا چی کرده؟ نمازش اصلا قضا کرده. خب و نمازش هم غلط خوانده، اونجا اصلا درست استنجا نگرفته، درست وضو نگرفته، سجده اش درست نبوده، رکوعش درست نبوده، بله
یعنی نمازش اشکال داشت. این نماز برمیگردن و هی سوداء و مظلمه، این نماز تاریک سیاروه. میگوید ضیعتنی، میگوید تو مرا خراب کردی، چرا مرا خوب نماز نخوندی، تو مرا خراب کردی. ضیعک الله، خدا تو را خراب بکنه، تو مرا خراب کردی، خدا تو را خراب بکنه.